چیز زیادی یادم نمیاد، ولی توی جلسه بودیم و من یکی از نیروهای پرسیوس بودم. آرش کادیوار، آنتون ولکوف و چند تا اسم آشنای دیگه هم بودن. آمریکا آروم آروم داشت شوروی رو از بین میبرد و پرسیوس کاملا نگران به نظر میرسید. پرسیوس قصد داشت با دزدیدن بمب اتم دوباره قدرت رو به شوروی برگردونه. سلام، رز هستم. درز با هفته 2 ویدیو کل داستان زندگی کاراکترها و بازی‌ها و حقایق پشت پرده‌شو میکشم بیرون و خواستم بگم خیلی خوشحال میشم اگه همراهیم کنیم. بریم برای ادامه داستان. 13 ژانویه 1981 برای جابجایی اسلحه با آرش به فرودگاه ترابزون ترکیه رفتیم. وقتی رسیدیم آرش از ماشین پیاده شد و بلافاصله به من و راننده شلیک کرد. بقیه‌شو تقریبا یادم نمیاد. فقط خیلی محو یادمه که چند تا سرباز اومدن و فهمیدن که من زنده‌ام. یادم نمیاد چه اتفاقی افتاد. فقط میدونستم با ادلر سالها تو ویتنام همرزم بودیم و میشناختمش. اونقدر همه چیز محوه که تیکه تیکه یادم میاد همه چیزو. 23 فوریه تو آلمان غربی داخل مخفیگاه CIA هستیم. طبق اخبار MI6 فهمیده بودیم که آلتوان ولکوف به عنوان تاجر اسلحه آلمان شرقی رو به دست گرفته و فردا هم قراره با یکی از کارمنداش به اسم فرانس کراوس ملاقات داشته باشه. از طریق یه مترو وارد آلمان شرقی شدیم و رد کراوس رو تو ایست بازرسی زدیم. با گرتا که یکی از مخبرای هاتسن بود قرار گذاشتم. احتمالاً ولکوف فهمیده بود کراوس داره تعقیب میشه که همینم باعث شد یه گروه از سربازاشو به رستوران بفرسته. منم مجبور شدم برای لو نرفتن از دستشویی فرار کنم. کراوس به خونش برگشته بود و منم وارد خونش شدم. یه اتاق مخفی پیدا کردم که توش یه چمدون بود. داخل چمدون عکس‌ها و اطلاعات یه بمب اتم رو پیدا کردم. بعد از جاگذاری ردیاب یه صدا از داخل کمد شنیدم. وقتی بازش کردم گرتا رو دیدم که گروگان گرفته شده بود و کراوسی که منتظر بود تا از پشت بهم حمله کنه. وقتی به خودم اومدم توی یه انبار بزرگ بودم. ولکوف بهم گفت که پرسیوس دنبالم میگرده و برای یابنده من یه جایزه تعیین کرده. وقتی به جای جواب دادن به سوالای ولکوف بهش فحش دادم، دستور داد که گرتا رو بکشم، ولی خوششانس بودم که قبل از مردن خودم همگروهیام رسیدن. ولکوف فرار کرد و بعد از یه مدت تعقیب و گریز بالاخره گرفتمش. بعد از بررسی کردن اطلاعات داخل چمدون متوجه شدیم که پرسیوس یه بمب اتم از آلمان شرقی رد کرده. با رمزگشایی کردن از نوشته‌ها متوجه کوردینات یه جنگل تو اوکراین شدیم. 27 ژانویه با فرانکفورت به مقری که پیداش کرده بودیم نفوذ کردیم و متوجه شدیم که پرسیوس به پروژه محرمانه بمب اتم آمریکا دسترسی پیدا کرده. بعد از یه مدت آژیر مقر به صدا در اومد و با کلی چالش تونستیم از اونجا خارج شیم. 3 مارس بعد از حمله الکس میسن و فرانکفورت به مقر کوه یاماتائو متوجه میشن که پرسیوس دنبال اسم مامورایی میگرده که سال 1968 توسط دراگوویچ شستشوی مغزی داده شدن. برای پیدا کردن این اسامی باید به مقر کاگبه که لوبیانکا نام داشت نفوذ میکردیم. به کمک دیمیتری بلیکوف تونستیم به داخل سازمان نفوذ کنیم. 9 مارس هم تونستیم به کمک بلیکوف به پناهگاهی که 30 متر زیر زمین بود نفوذ کنیم و با پوشیدن لباسهای سربازا به راه خودمون ادامه بدیم. قبل از بسته شدن در آسانسور زاکایف وارد شد و شروع کرد به پرسیدن سوالای مشکوک. از اون جایی که جوابامون براش قانع کننده نبود، بهمون حمله کرد. ادلر از حواس پرتیش استفاده کرد و بیهوشش کرد. سلاحامون از کیف در آوردیم و شروع به جنگیدن کردیم. از اون جایی که آژیر به صدا در اومده بود، سراغ پلن بی رفتیم و با وصل کردن گاز بیهوشی کنترلی به کانال تهویه به راهمون ادامه دادیم. به لیست مامورای دراگوویچ دسترسی پیدا کردیم و داده ها رو به فلاپی انتقال دادیم. بعد از کلی درگیری و رسوندن خودمون به بیرون مقر، لیزر منتظر ما بود که ما رو فراری بده. بعد از برگشتن به منطقه امن CIA تو لیست مامورا اسم تئودور هستینگ رو دیدیم. تئودور یه مهندس هسته‌ای بود که تو عملیات گرین لایت هم اسمش رو شنیدیم. CIA ردش رو تا کوبا زده بود. فهمیدیم تو جنوب هاوانا یه منطقه خالی هست و بیشترین فعالیت‌های اتمی پرسیوس اونجا انجام میشه. تقریبا مطمئن بودیم که بمب اتم دزدیده شده اونجاست. 13 مارس حمله به مقر تشکیل دادیم و برای سریعتر به نتیجه رسیدن دوربینا رو چک کردیم. به غیر از پیدا کردن موقعیت بمب، متوجه شدیم که کسی قبلا وارد آزمایشگاه شده و همه دانشمندا رو از بین برده. وقتی رسیدیم آزمایشگاه، یه بمب هسته‌ای تیکه پاره شده و بدن نیمه جون تئودور رو دیدیم که گفت پرسیوس اونا رو مجبور مهندسی معکوس بمب اتم کرده و حالا به اندازه از بین بردن نصف اروپا بمب اتم داره. پرسیوس قبل از رسیدن ما فرار کرده بود و ما مجبور بودیم زودتر اونجا رو ترک کنیم. از اونجایی که هواپیما جا برای فرود نداشت، ما باید خودمون رو به هواپیما می‌بستیم تا ما رو می‌کشید. هم پارک هم لیزر زخمی شده بودن و من فقط یکیشون رو میتونستم نجات بدم. یه ساعت بعد وقتی به جای امر رسیدیم، منو رو به رانکارد گذاشتن و پارک ازم بابت نجاتش تشکر کرد. ادلر گفت که کلید پیدا کردن پرسیوس منم و دیگه بیشتر از این نباید وقتو تلف کرد. یه ماده از طریق چشمم به داخل مغزم تزریق کرد.
مغزم منو به دورانی برد که تو جنگ ویتنام با پرسیوس روبرو شده بودم. ناخودآگاهم فقط صدای پرسیوس رو پخش میکرد که میگفت نباید به ادلر اعتماد کنم. به پناهگاه رسیده بودم. یه در قرمز رو باز کردم و هر بار که جلوتر میرفتم یه در قرمز دیگه میدیدم. انگار تو اون راهروی کوچیک گیر افتاده بودم. بعد از کلی راه رفتن تو راهرو صدایی بهم گفت که به عقب برگرد. وقتی برگشتم به اتاقی رسیدم که توش با پرسیوس، آرش و ولکوف جلسه گذاشته بودیم. یادم اومد تو اون جلسه قرار شده بود با بمبای هسته‌ای که متعلق به آمریکاست جزایر سلووسکی رو نشونه بگیریم و با انداختن این موضوع به گردن آمریکا به قدرت گرفتن شوروی کمک کنیم. از خواب بیدار شدم و ادلر گفت برای فهمیدن جای پرسیوس از برنامه MK اولترا استفاده کردن و ازم خواست که جای پرسیوس رو بهشون بگم. ادلر گفت وقتی تو فرودگاه ترکیه نجاتم دادن با متدای زیادی سعی کردن شکنجم کنن و ازم حرف بکشن ولی من هیچ صحبتی نکردم. به خاطر همین تصمیم گرفتم با پروژه MK9 تو ذهنم ازم یه عقبه ساختگی درست کنن. یعنی اینکه فکر می‌کردم با ادلر دوستم و در واقع تو تیم اونام کاملا ساختگی بوده و در واقع من یه افسر شوروی بودم که شستشوی مغزی داده شده. حالا من یه فرصت انتخاب داشتم. یا باید با CIA همکاری می‌کردم و صادقانه همه چی رو میگفتم یا با دروغ گفتم پرسیوس رو به هدفش میرسوندم. من تصمیم گرفتم راستش رو بگم و به ادلر تعریف کنم که تو جزایر سلووسکی قراره چه اتفاقی بیفته. 15 مارس ادلر، وودز و میسن به جزیره حمله کردن و با از بین بردن رادار پدافندای هوایی از شلیک کردن بمب اتم جلوگیری کردن. بعد از اون با ادلر کنار یه پرتگاه رفتیم و ازم تشکر کرد. ولی ازم خواست یه فداکاری دیگه بکنم و این موضوع رو شخصی برداشت نکنم. It was never personal.